صبح دم سال 1315 که شهر اردبیل را با شعاعهای خود نورانی کرد، سلیم معززاده نیز زاده شد. آنگاه پدر شیخ عبدالکریم با نوای خوش از آن را در گوش کودک زمزمه کرد. در سال 1315 مهر ماه به دنیا آمدم و در محله تازه شهر استان اردبیل. سلیم بودن مسیحای پدر نه تنها وارث صدای خوش که شیفته عمه اطهار علیهم السلام گردید و با پرورش در خانواده مذهبی و فرهنگی، از همان کودکی با شیوه صحیح شعر و مداحی آشنا شد. من خواندن را و این دستگاه ها و های موسیقی ایران و ردف ها را از مرحوم شیخ عبدالکریم ابوی، مرحوم من پدرم که مؤذن اردبیلی نامگذار شده، یاد گرفتیم. این ابتدا مراحل تکامل را نزد پدر که مردی واعظ و خطیبی توانا بود طی کرد و در 9 سالگی صدای دلنشین خودش را در مدح عمه اطهار قرار داد. و ما چه هر چه داریم اخوی، این همه از آواز یا از شه بود، از پدر ما. ما در مقابل ابوی ما از دریا یک قطره هستیم. هنوز هم محله توار اردبیل صدای روح نواز او را در سنین کودکی به یاد می آورد. قایون ارک زمان انباریم حق بازنیم، تکم ارک تک پیچانی شش فرازنیم، بو اخ یرینن اخان قانه دست نمازنیم، بو حالیلن جلوجد قایون نماز. ای وای حسین. اما گفتم این حنجره وقف ارباب ایمان امام حسینه. خدا که برای کسی که صدا داده نعمت داده، فردا سوال خواهد شد این صدا را آقای اردبیلی کجاست مصرف کردید، در راه امام حسین یا در راه بالاخره خب موسیقی. علاقه و شوق او در آموختن صحیح مداحی باعث شد که در کنار پدر و برادر بزرگترش رحیم با دستگاه‌های موسیقی ایرانی آشنا شده و با تمرین و ممارست بسیار و توانمندی صدایی که داشت توانست تمام ردیف‌های موسیقی ایرانی را حتی در گام‌های بلند به نحو احسن فرا گرفته و به اجرا در آورد. برای کسی که صدا داره باید اون ردها رو بلد باشه، حالا چه در موسیقی چه در مذهبی. بلد نباشه نمیتونه یه برنامه ریزا کنه. یعنی دستگاه مثل صدا چیه، شور چیه، ابشار چیه، دشت چیه. اگر بلد باشه بله میتونه مثلا چه در برنامه های مذهبی استفاده کنه چه در موسیقی. معبود من خنجر قاتل که باشد کشنه خون گلویم، خدا خدا گر رضای تو در این است من از این انجر گذشت. سلیم که با آموزه‌های تربیتی عشق و دوستی عمه اطهار علیهم السلام را در دل جا داده بود، با تبعیت از پدر در مدح و منقبت عمه اطهار علیهم السلام نوا سر داد و مداحی پیشه کرد و به ذکر مولای خود علی علیه السلام پرداخت و در رسای سالار شهیدان حسین ابن علی علیه السلام لحن گشود و در ثنای امام زمان عجل الله سرود انتظار سر داد. این همه مهم بان فدای تو جانشی ایانم، جانشی ایانم فدای تو می شود جهان، روزه جنان گر شود نما یا نگاه تو
ای امام قایم مقدم حلقه من اینطور نیست، حالا شعری که من انتخاب میکنم زیر نظر اساتید محترم میگذره، بعدا میایم رادیو یا آرشیو اونجا اجرا میشه. تلاش مستمر و عشق و علاقه او به زنده نگه داشتن پیشه خانوادگی او را بر آن داشت که در فراگیری موسیقی ایرانی از خود استعداد بالایی نشان دهد، به طوری که علاوه بر شناخت این موسیقی پا را فراتر نهاد و به فراگیری گوشه های موسیقی عرب و ترک نیز پرداخت، تا آنجا که توانست عنوان بهترین مرسخان در جامعه شیعه را از آن خود کند. مرسخانی حالا کسی میخواد آقای توجهش خوب یه برنامه مذهبی اجرا میکنه فارسی، خب بیا بعدا بیان به گام یاد بهتر آذری، عربی خیلی مشکله، هم یعنی خواننده هم عربی اجرا کنه، هم فارسی هم آذری هم نه افغانی هم استانبولی یعنی عثمانی، این کار هر کسی نیست، خیلی مشکلی. بعدا بازم از قامش مثلا سگاه تهران شروع کرده، بازم بیاره به اولی تو دست قامش شروع کرده بیاره اونجا اختتام کنه تمام کنه. من مرسخانه یعنی این سر برگرد اسمم افا شهرت استاد سلیم معزنزاده پا را از مرزهای ایران فراتر نهاد تا جایی که نوای دلنشین او در کشور آذربایجان به عنوان مداح و مروج شیعه مورد توجه خاص و عام قرار گرفته و حتی موسیقیدانان آنها را نیز مبهوت صدای دلنشین خود کرده است. یه ختمه بود دیدم استاد تشهادان اقبال آذر، من یه عباس ها اونجا ایزا کردم، برخواستن از مسجد آمدن بر سر ما پوزیدن و دعوت کردن رفته منزل استاد اقبال، گفت صدا شما اعزازی های اردبیلی، گفته من های اقبال را میگم، اقبال آذر، اقبال سلطان آذر مرحوم. به جرأت میتوان ادعا کرد که استاد سلیم معزنزاده اردبیلی تنها خواننده و مدعی است که میتواند در 70 سالگی در گام بلند و بالا آواز بخواند و همه را مسحور صدای دلنشین خود کند. سایش مستدام باد. محمد سید العالمین و العالمین، محمد شارع الدین یا ملعو، محمد مكمل للعلم و